به نظر شما کسی که توی رابطه نیست، ازدواج نکرده و سینگله، چجوری باید با مسائل جنسیش کنار بیاد؟ سلام و عرض ادب خدمت شما. اول سلام می‌کنیم خدمت سردار سرافراز اسلام حاج قاسم سلیمانی. وقتی ما یک گروهک نحس نجسی رو مثل داعش شخصیتی داریم در کنار رهبری، میتونه یک گروهک بسیار مخوفی رو منهدم کنه و جامعه ایران زمین و اسلام و مسلمین رو نجات بده. قطعاً امر ازدواج که پیامبر اکرم فقط به بیشترین بعثتش و مبعوثش به خاطر این مورد بوده، امر ازدواج خیلی آسان‌تر و سهل‌تره برای بزرگان جمهوری اسلامی ایران که این امر رو خیلی ساده حل و فصل کنن. بابا نکشین گند مزخرفات، اینا قاطی داره. ده اینا رو میکشی بعد میشینی هزیون میگی پاشو بری یا بزن دست صورته، پاشو من فردا میبرم کم ترک کنی، پاشو.